آیا می‌دانی ابهام جنسی بخش طبیعی در طبیعت است و در گیاهان و جانوران و حتی در انسان‌ها به صورت نادر دیده می‌شود؟ هرمافرودیت. به شیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز به روایت یکی از عجیب‌ترین افسانه‌های یونان باستان می‌پردازیم که اصطلاحات روان‌اسطوره‌ای از دل این افسانه وارد دنیای روانشناسی، پزشکی و جانورشناسی شده است. هرمافرودیسم. هرمافرودیت فرزند هرمس، خدای پیامرسان و سفر، و آفرودیت الهه عشق و زیبایی بود. او جوانی بود زیبا و خوش‌اندام که به سفر و ماجراجویی علاقه داشت. روزی هرمافرودیت به چشمه زلال خالص رسید. در آن چشمه سلماسیس پری آب زندگی می‌کرد. سلماسیس به محض دیدن هرمافرودیت دیوانه‌وار عاشق او شد و به او پیشنهاد عشق داد. اما هرمافرودیت که هنوز جوان و بی‌تجربه بود پیشنهاد او را رد کرد. سلماسیس تظاهر کرد که رفته است، اما در سایه درختی پنهان شد و منتظر ماند. هرمافرودیت که فکر می‌کرد تنهاست، لباسهایش را درآورد و به درون چشمه پرید. در همان لحظه سلماسیس خود را به درون آب انداخت و بدن او را در آغوش گرفت. او به خدایان التماس کرد: ای خدایان، کاری کنید که ما برای همیشه یکی شویم. دعایش اجابت شد. دو بدن با هم ذوب شدند و موجودی یک پارچه با ویژگی‌های هر دو جنس پدید آمد. هرمافرودیت که از این تحول شرمسار و عصبانی بود چشم را نفرین کرد. هر که در این آب شنا کند هم مانند من دگرگون شود. نام هرمافرودیت از ترکیب دو نام هرمس و آفرودیت گرفته شده است. ریشه نام هرمس احتمالاً از واژه یونانی هرما به معنای نگهدارنده مرزها گرفته شده و آفرودیت نیز از آفروس به معنای کف دریاست. و اما در رشته روانشناسی هرمافرودیت وارد شد. فروید، پدر علم روانکاوی، در کتاب 3 رساله درباره تئوری میل جنسی 1905 به مفهوم دو جنسیتگرایی، بایسکشوالیتی و هرمافرودیتیسم روانی پرداخت. فروید این مفهوم را از ویلهلم فیلس، پزشک و دوست نزدیکش الهام گرفت و آن را با اسطوره‌شناسی و زیست‌شناسی پیوند زد. هرمافرودیت روانجنسی در نظریه فروید درجه متوسطی از گرایش هاست که فرد عمدتاً به جنس مخالف تمایل دارد، اما در شرایط خاص و نبود دسترسی به آن انعطاف پذیری روانی نشان می‌دهد. این مفهوم ریشه در دو جنسیت زیستی و روانی انسان دارد و جنبه علمی و تاریخی است. در پزشکی امروز به جای واژه هرمافرودیت از اصطلاح تفاوت‌ها در رشد جنسی DSD استفاده می‌شود. Difference in Sex Development در واقع وضعیت مادرزادی است که در آن فرد ویژگی‌های ترکیبی یا مبهمی از هر دو جنس را دارد. برخی افراد بافت تخمدان و بیضه را همزمان دارد، برخی دیگر کروموزوم‌های غیر معمول مانند XXY دارند. این تنوع زیستی نادر بخش طبیعی از طیف جنسی انسان محسوب می شود. تشخیص DSD معمولاً در لحظه تولد یا کودکی انجام می شود، زمانی که اندام تناسلی خارجی نامشخص یا مبهم باشد. پزشکان از آزمایش‌های ژنتیکی، اندازه‌گیری‌های هورمون‌ها و تصویربرداری‌هایی برای تشخیص دقیق استفاده می‌کنند. مطالعات نشان می‌دهد بیش از 50 ژن در رشد جنسی نقش دارند و جهش در هر کدام می‌توانند منجر به DSD شود. امروزه درمان شامل هورمون درمانی، جراحی یا مشاوره روانی است با هدف حفظ سلامت جسمی و روانی فرد. پژوهش‌های علمی نشان داده است که بین هفته‌های 4 تا 8 بعد از لقا جنین نر شروع به ترشح تستوسترون از بیضه‌های اولیه می‌کند. اگر این هورمون ترشح نشود یا ناکافی باشد، جنین از مسیر مردانه دور می‌شود و حتی ممکن است به سمت تکوین اندام تناسلی ماده پیش رود. در مقابل جنین ماده هیچ هورمون معادلی پیش از تولد ترشح نمی‌کند و به طور طبیعی مسیر زنانه را طی می‌کند. اما گاهی حضور تصادفی هورمون‌های مردانه، مثلا از داروهایی که مادر مصرف می‌کند یا بیماری ژنتیکی به نام هایپرپلازیا آدرنال مادرزادی، جنین مادر را از حالت طبیعی دور می‌کند و به سمت مردانه شدن هدایت می‌کند. در این مواقع اندام تناسلی شبه مردانه ایجاد می‌شود. ساختاری مبهم. بعضی از این افراد در کودکی رفتارهای فیزیکی تر و رقابتی تر از خود نشان می‌دهند. لازم به ذکر است رفتار نیز تغییر می‌کند.
در همین راستا در جامعه پزشکی و حقوق بشری نیز در نامگذاری و رفتار با این افراد تغییراتی اساسی ایجاد کرده است. در گذشته اصطلاح هرمافرودیت برای توصیف این افراد به کار می‌رفت، اما امروزه از اصطلاح بیناجنسی اینترسکس استفاده می‌شود. افراد بیناجنسی کسانی هستند که کروموزوم‌ها، غدد جنسی، هورمون‌ها یا اندام‌های تناسلیشان در تعاریف مرسوم زنانه یا مردانه نمی‌گنجد. سازمان ملل متحد تأکید دارد که افراد بیناجنسی حق دارند بدون تبعیض زندگی کنند و هویت جنسیتی خود را خودشان تعیین کنند. این دوگانگی جنسی نه تنها در انسانها بلکه در سراسر جهان جانوران نیز به شکل شگفت‌انگیزی دیده می شود. در دنیای شته‌ها، کرم‌های خاکی، حلزون‌ها، ماهی‌ها، برای مثال حلزون هرمافرودیت گونه‌ای منحصر به فرد از نرم‌تنان دریایی در آب‌های گرم اقیانوس هند است. این حلزون از نظر زیستی نیز نمادی زنده از هرمافرودیتیسم کامل است، چرا که هر حلزون به طور همزمان دارای دستگاه تولیدی مثل نر و ماده بوده و قادر به تولید همزمان اسپرم و تخمک است. این ویژگی تکاملی هوشمندانه در شرایط کم جمعیت امکان جفتگیری متقابل با هر موجود دیگری از گونه را فراهم می کند و شانس بقا و تولید مثل موفق را به طور چشمگیری افزایش می دهد. این موجود دریایی نماد زیبا و کارآمد از دوگانگی جنسی محسوب می شود. برخی ماهی ها مثل ماهی دلغک می توانند در طول زندگی جنسیت خود را تغییر دهند، پدیده‌ای که با آن تغییر جنسیت متوادی می گویند. اما در فضای بیکران، حالا تو برایم بگو آیا آماده‌ای که این دوگانگی طبیعی را به دور از قضاوت و تعصب بپذیری و افراد را همانطور که هستند پذیرش کنی؟ در کامنت ها برایم بنویس و این ویدیو رو برای دوستانت ارسال کن تا با واژه هرمافرودیت آشنا شوند. کانال رو سابسکرایب کن تا برنامه بعدی رو از دست ندید. در برنامه بعدی به یکی از مفاهیم روان اسطوره‌ای میپردازیم به نام آندروژنی. تا درودی دیگر، بدرود.